تنها در جنگل‌ها و کوهستان‌های دورافتاده قطب شمال 4 شرکت کننده باید به مدت 10 روز بدون آب و غذا توی سخت‌ترین شرایط برای بقا در مقابل طبیعت وحشی و جانوران درنده تلاش کنند. در گروه‌های 2 نفره بدون حضور تیم فیلمبرداری، بدون تماس با همدیگه و کاملا عایق از دنیای بیرون. در پایان روز 10 تیمی که همچنان توی چالش باشه و به مقصد مشخص شده برسه برنده این چالشه. انسان در مقابل طبیعت، قطب شمال. سرم گیج داره میره، ولی انگشتای پاهامو حس نمی‌کنم. کمردرد شدید دارم. بابا شکمم خالیه و دیگه ما واقعا مثل روز اول و دوم نیستیم دیگه، هیچی برای از دست دادن نداریم. هیچ. آقا شرایطو میبینید دیگه، کم بریم استراحت کنیم. چی بگم خواهش؟ قبل از اینکه سریال اصلی شروع بشه یه تشکر ویژه میکنیم از یوسی تتو که اسپانسرینگ امسال ما رو بر عهده گرفت. اگه توی آلمان زندگی میکنید و دنبال یکی از بهترین استودیوهای تتو هستید، حتما به یوسی تتو توی برلین سر بزنید. و اگرم توی ایران هستید و دنبال یه طرح تتو خفن هستید، حتما به اینستاگرامشون پیام بدید و طرح خودتون رو به صورت رایگان تا آخر امسال باهاشون طراحی کنید. ممنون از حمایتاتون و ممنون از یوسی تتو. بریم برای ادامه سریال. بچه‌های تیم آلفا هم رفتن. ما هم داریم بریم نقشه رو بخونیم و شروع کنیم رفتن. Let's go. امیر آماده یه چالش پرتنش هستی یا نه؟ بزنیم بریم. آقا ما که 9 تا کشور اومدیم. ما که 9 تا کشور پیاده اومدیم. بریم به امید. این 100 کیلومتر هم روش. فصل دوم شروع شد. Let's go. واه شاید اینجا سرده. داره منو میبره ببین. تو دل طبیعت، تو این سرما. فیفی تو اوکی؟ آره فقط الان چون اینجا بلوبری زیاده به نظرم سریع بریم بلوبری یه ذره جمع کنیم. اگه میتونی آب بیار. آره تو راهمون بلوبری زیاده، میتونی بریم لب رودخونه. بچه‌ها دقیقاً این پایین رودخونه است که وصل میشه به اون دریاچه پشت. سردته؟ خیلی اوکی. خیلی سرد. اولین کاری که باید بکنیم اینه که باید حواسمون به خودمون باشه، نه سرما بخوریم مریض بشیم و به خودمون آسیب نزنیم. بهترین کار اینه که الان این کیفت که اینجاست رو بذاریم روی کاپشنت که کاپشنت رو بتونیم تا بالا ببندیم. الان بیشتر از همه دستام خیلی سرده. دستکشت کجاست؟ اوکی دستت کن. دوربینت با هم میگیرم. کم کم بریم سمت جلو. کاپشن فیفی رو اوکی کنیم که سردش نشه. لیتس گو. چالش ما شروع شد. من احساس می‌کنم یه خرس شدم با این همه باری که رو کولم هست. فیفی دم تو هم گرم. خیلی کیفم سنگینه. اساسش برمیایم. فقط 10 روزه. فقط 10 روزه. نیست که فقط 10 روزه. اساسش برمیایم. لیتس گو. اولین چشمه رودخونه‌ای که خورد بهمون اینجاست، یعنی باید اینو رد کنیم که خیلی ایزیه. به نظر من باید این مسیر رو بریم. آره. بعد از این ور تو دل جنگل بریم، این ور که میره تو دل کوه. به نظر من از این ور بریم هر روز سنگا. اینجا ممکنه باطلاق باشه. کجا؟ همونجا الان دیدی اومدیم یه مقدار زمین شل شد. یس. واسه همین من حس می‌کنم که یکم این مسیر رو صاف بریم به سمت بالا، شاید یه جا پیدا کنیم راحت‌تر بتونیم بریم. اوکی بریم. آقا ما دو تا قمقمه داریم که آبو تصفیه میکنه و ما تصمیم گرفتیم که من قمقمه خودمو با آب پر کنم و فیفی قراره که بریم اون بالا بلوبری بچینه، چون که اینجا که ما هستیم پر از بلوبری و کرانبریه که کرانبری‌ها معمولا قرمز هستن و بلوبری‌ها بنفش. بچه راهو نگاه کن، اینطوری دارم میرم بالا. سنگینه. اومدم این بالا بذاره بلوبری جمع کنم واسه توی راهمون، چون که خیلی راه داریم، بعد مسیر خیلی بده. یعنی من فکر می‌کردم مسیر یه ذره صاف‌تر باشه ولی نه، خیلی سربالایی سرپایینی خیلی داره، تازه هنوز شروع نشده. یه سری چیزا اینا رو میبینید، خب اینا برگاش فرق میکنه، این تیز تیزی برگاش، نمیدونم
قشنگ مشخصه یا نه، ولی یه سری هم هستن که برگاشون تیز تیزی نیست. تست میکنم. خب این بلوبریه، اونو نمیخورم اول راه نمیخوام مریض شم. بریم یه سر بلوبری جمع. سیستم این قمقمایی که ما داریم اینجوریه که توی بعد آب بذارید و اینجا یه دونه فیلتر داره و بعد اینو قسمت فیلترش رو بعد بذارید تو اونجایی که آب هست و فشارش بدید. دقیقاً همون قمقمه‌ای که ما پارسال هم داشتیم و اینجوری آب تصفیه داریم. طعمش عالیه. اصلا به نظر من این آب نیاز به تصفیه شدن نداره. طعمش چطوریه؟ واقعا هیچ طعمی نمیده. هسته داره توش. هسته که داره اوکی، ولی باید خیلی ویتامین سی بالایی داره. خدا رو شکر. شیرینه ولی من بلوبری رو بیشتر دوست دارم. بچه‌ها خودتون ببینید این بوته که اینجا می‌بینید برگش اینجوری، اینا کرانبری هستن. معمولا قرمزن، وقتی که میرسن مشکی میشن. و بلوبری اینه. بلوبری دقیقاً بغلش اینم بلوبریه. بلوبری کرانبری. دو تاشو میشه خورد. کرانبری حتی ویتامین سیش 2 برابره، بهتره. کرانبری ذره تلخه، بلوبری بهتره. آره و به ما اینجا بلوبری هم داریم. میدونی یعنی چی؟ یعنی گوشه نمیمونیم. خدا رو شکر. اون یکی‌ها کمترن، خیلی بلوبریش کمتره. ولی اوکی میذاریم ظرف فیفی رو پر از بلوبری کنیم. منم که آب آوردم و بعدش میریم برای ادامه مسیر. هر جا که خستمون شد تشنمون شد هم غذا داریم هم آب، چون که مهمترین اصل بقا کردن توی طبیعت آب و غذاست. لیتس گو. گردن این تیم خودش برای من یه چالش. خب بچه‌ها ما الان اومدیم اون رودخونه کوچیکو رد کردیم و اوکی خیلی آروم باید حواسمون باشه زیر پامون شل شد، حواسمون باشه. آره ما باید وایسیم یه جایی. امیر یه زحمت نقشه رو ببینیم. دوربین منو بگیر، من نقشه رو چک کنم. آره نقشه رو یه چک بزن. ببین جایی که پیاده‌مون کرد و بهمون رو نقشه نشون داد. خب مسیرم که گفت سمت چپ باید بریم. که الان نقشه رو من باز میکنم کامل همه چی رو بتونیم ببینیم. این نقشه هم بچه‌ها تا جایی که من فهمیدم این نقشه ضد آبه، یعنی جنسش از یه ماده تولید شده، یعنی کاغذ خالی نیست. آره یعنی در برابر اینجا مثلا آبه، یه سری قطرات اومده روش ولی خیس اصلا نمیشه، یعنی کاغذش روغنیه. خب ایوه دقیقاً بچه‌ها ما اینجای نقشه هستیم. من یه علامت میزنم اینجا رو، این مایی. اوکی بعد بریم به کدوم سمت؟ ما باید مسیر زرد رنگ رو بریم رو به بالا. مسیرم پیدا کردیم. یا علی اولین آپدیت. امیر باید اسپری فلفل هم همینجا، اسپری فلفل خرس و حیوانات. حالا فقط مخصوص خرس نیست، مخصوص حیوانات دیگه هم هست. اینو من چجوری باید آویزون کنم به خودم نمیدونم. ببین من به نظر من خب اینجا رو باز بذار. نیمه باز. آره اوکی. زیپارم کنارش بذار. آره بذار که آره نقشه دستگیرش هم میذارم رو به بیرون که اگه اتفاق افتاد سریع بتونیم درش بیاریم. یکم نکرده. خدای واقعا من خودم واقعا دوست دارم از این استفاده کنم. خیلی دوست دارم خرسو از فاصله مثلا 1 کیلومتر 2 کیلومتری ببینم و ویدیوشو بگیریم. بخوای آسیب بزنی ولی که بخوایم خب ببین اون اگر به ما حمله کنه ما باید دفاع از خودمون باید بهش اسپری کنیم. اما دوست نداریم بهش آسیب بزنیم. آره واقعا دوست نداریم. ولی اینو میدونی که ما اومدیم تو خونه زندگی اونا. دقیقاً می‌خواستم بگم ما اومدیم توی محدوده اونا. امیدوارم که ما رو بپذیرن و بهمون زیاد گیر ندن. خب امیر مهمترین چیزاش یادم میاد. قابش بهرام میکشم. چون که بارون که بیاد اسمو قدغن خواهد رفت. دقیقاً. بریم لیتس گو. لیتس گو. ادامه مسیر. دقیقاً. نظرم این ور بریم نه؟ دقیقاً رو به این ور باید بریم. تو نقشه هم دیدیم. لیتس گو. آماده ای؟ یس. یارو بریم. لیتس گو. آقا ما این سنگ بزرگ پیدا کردیم و اینجا بهتر اینجا برای اینه که ما بدونیم که اول از همه کجا هستیم. از پایین یادم میاد اینو بازش کنم. کجاست کی بره؟ هولی شیت. بچه‌ها اسپری خرس هم از همین الان ما میاریمش بیرون که اگه اتفاق چیزی افتاد در امان باشه. حدسم اینه که ما تا الان به نظر چقدر اومدیم؟ فکر کنم کمتر از 1 کیلومتر اومدیم. 500 متر اینا. بریم اول از همه نقشه رو در بیاریم ببینیم که تو مسیر درست داریم میریم یا نه. لوکیشن الان مشخصه. خب فیفی هلیکوپتر ما دقیقاً از اینجا بلند شد. بعد ما رو مستقیم آورد، بچه‌ها رو این سمتا گذاشت. ما رو گذاشت یه ذره پایین‌تر، یعنی توی تقریبا این منطقه. بعد اگه این مبدأ ما باشه، ما از این سمت اومده باشیم، ما باید بریم به سمت راست. یعنی مسیری که داریم میریم کاملا درسته. بعد بریم سمت دامنه کو که باد نیاد، چون که اینجا خیلی باد شدید داره میاد و این خیلی بده. منم حس می‌کنم امروز سرما می‌خورم. منم همینطور. چون که کیفمون خیلی سنگینه، بعد مسیر سخته. ولی فدا سرتون. مهم نیست. سرما بخوریم ادامه میدیم.
اومدی. به این میگن کار تیمی. آقا ما مسیریابی هم کردیم و فیفی هم اونجا موند، داره دستشویی صحرایی میکنه. گلاب بروتون و بعدش باید بریم سراغ ادامه مسیر. این مسیری که اینجا میبینید و باید بریم و حتی از کوه دومی هم رد بشیم و به نظر من اونجا که رسیدیم دیگه 10 کیلومتر امروز هم رفتیم و میتونیم همونجا کمپمون رو بسازیم و برای شب اونجا پناه بگیریم. شیت آقا آرمان باش لیست خورد. اینجا رو ببینید، ما از این مسیر اومدیم، اینجا پر گله، خیس شدم. یه لحظه گفتم اسپر فلفله باز شد. پشمام ریخ. پیش میاد چون زمین خیلی خیسه، همش خزه و چمن و لجن. آره گل بود اصلا اونجا. برو بریم لیتس گو. واه اینجا رو چیکار کنیم؟ اینجا آب مواظب باش نخورد. حل من میگیرم تو هم باز. حل من یک تست بزنم آبو بدون هیچ بطری. من انقدر به این آب اطمینان دارم که تمیز و پاکه چون از دل کو میاد. نه اینو همیشه بدونین بچه‌ها، آبی که روونه به خاطر سنگا و شن و ماسه‌ای که جلوی راهشه همیشه فیلتر میشه و نیازی آره. نیست به دقیقاً. فیلتر. پس ما میریم اولین تست رو بزنیم از این. واه چقدر خنکه. همین می‌خوای تست کنی؟ چه خونکه. خیلی میبینی انگار آب کوه دماوند. پرفکت. اصلا مشکل آب نداریم. شیرین ترین آبی. صدای هلیکوپتر. اوه صدای هلیکوپتر میاد. من بچه‌ها رو گذاشته داره برمیگرده. دقیقاً بچه‌ها رو لنگ کردن. شیرین ترین آبی بود تو زندگی خوردم. خفن. خب شکم خودتو با آب سیر نکن چون باید تور مسیر بلوبری و میوه‌ای که تو درخت‌ها و جنگل‌ها هست، ماهی و اینا هم بگیر. صورت انگار صورتت انرژی میگیره. خیلی خفنه. طبیعت دیگه. خب برو بریم. خدا رو شکر میکنم که یه همچین چالشی اومدم. البته هنوز به سختیاش نرسیدیم. قارچو نگاه. پشما بچه‌ها نگاه کنید. مثلا همین قارچ که الان دارید میبینید، آرمان نمیدونم حاجی این قشنگ بوی مرگ میده. بوش نکن. پشما. بنداز. توی کشورهای اروپایی، حالا بقیه کشورها نمیدونم، ولی توی کشورهای اروپایی باید بری درسشو بخونی، یعنی یک پروسه خاص خودشو داره. تو باید بری درس بخونی، باید بری راجع به خیلی از قارچا اطلاعات به دست بیاری، طرز پختنش. حتی مثلا این قارچا که هست ممکنه همش خوردنی باشه. این شبیه گل قراشتیه. دقیقاً خوشگله. وای انقدر خوشحالم، یعنی آب ورفی. نیم ساعت هم نمیشه، نیم ساعت یه ساعت نمیشه اومدیم، ولی واقعا همین الان بمب انرژی شدم. چقدر خوبه وقتی از شهر دور میشی، از اینترنت دور میشی. واقعا. وای لیتس گو به سمت ادامه مسیر. هولی شیت، چند تا حیوان دارم این جلو میبینم. وای از دور شبیه خرسن ولی اینکه چی هستن رو نمیتونم. بچه‌ها ما الان رو زوم 15 دوربین گوشی هستیم و چند تا گوزنن. وای چند تا؟ 1 2 3 4 5 6 تا گوز دارم میبینم. هولی شیت 6 تا گوز. و به همین دلیل که ما گوشیمون هم همراه خودمون آوردیم، چون که اگه می‌خواستیم یه همچین سکانسی بگیریم با این دوربین نمیشد و حتما باید یه دوربین حرفه‌ای‌تر و بزرگتر با لنز خوب میگرفتیم که اونم خیلی سنگین بود، جا میگرفت و اگه یه بارون میزد خیس میشد و خراب میشد. خیلی زیادم ببین اون آره رو. من 6 تاشون بردم ولی باید بیشتر هم باشن. 1 2 3 4 5 6 همون 6. میخوای با گوشی بگیریم؟ آهوه. آهوه؟ بچه من درست ندیدم ولی حتما این بود که گوز بود. یا گوز یا آهوه. ما تقریبا چند تاش سفیدن. چند تاش سفیدن. آره گوزن. آهو سفید آره نیست. گوزن. آره. من گفتم گوزن. بچه ما تقریبا 1 کیلومتر تا الان با پای پیاده اومدیم و من کم کم دارم به این کلو پشت عادت میکنم. تو چی؟ هنوز برات سرده اوکی؟ سنگین که هست ولی خب عادت کنار میکنم. اگه چیزی سنگین بود بده من بیارم. من اوکی ام. بابا ما خودمون. واه فیفی بچه‌ها خودش یه توکوپا مرده. دمش گرم که واقعا تو این چالش شرکت کرده. و بریم برای ادامه مسیر. این چیه؟ این فکر کنم یه چای گیاهی چیزی هست. شبیه مخمله. آره شاید بتونیم باهاش چای درست کنیم. من اینو میارم. بیارش حتما. هر چیزی که خوراکی باشه احتمالش هم باشه من میارم. همه رو باید بخوریم. آره یعنی خوراکی با تو مسیر می‌بینیم مستقیم می‌ندازیم تو کولمون برای بعدا. چون این تجربه هم داریم و مطمئنیم که از فردا اینقدر گشنگی می‌کشیم که خدا اون روز برای شما نیاره. اوه بچه‌ها حیوان دیدم. اینا قرقاولن. بذار من با گوشی میگیرم فیلمشونو. نه اینا یکی می‌بینی اون پایین. آره دیدم. بچه‌ها همین حالا حیوان دیدیم. بریم این برو بگید. سه تا پشت سر همه. اینا نه پرنده ان، قرقاولن، شبیه مرغن، نمیدونم ولی خب
خیلی. یه اکیپ اینجا، یه اکیپ هم از اینجا رفتن. میبینی؟ اینهاش. اوکی. یه دونم اینجا سر فراهم میکنه. بریم به زندگیتون برسیم. ما هم به راهمون ادامه بدیم. اوکی فیفی. هرچی عالی. زمینش خیلی خیسه ولی خدا رو شکر کفشامون ضد آب است. آره. از بیرون خیس میشه ولی از داخل ولی بازم خدا رو شکر خیس نمیشه. خیلی نرمه. آره. ممکنه مچ پای آدم پیچ بخوره. خیلی باید حواسمون باشه که مچ پامون پیچ نخوره، چه میدونم پامون نره توی گودالی که پر از آب باشه و خلاص از مسیر درست عقب نیفتیم. و من یه جا رو برای خودم نشونه گذاری کردم سمت راست این کوهه و داریم به همون سمت میریم و مطمئنم که مسیری که داریم میریم درسته. خب بچه‌ها الان داشتیم با آرمان راه میرفتیم. نمیدونم چقدر اطلاعات دارید راجع به ماجیک ماشروم. من یه جا دیده بودم این رنگی هم بود و حس میکنم که اینم قارچ طبیعیه که توی جنگل‌ها استفاده میکنن معمولا. میدونی چرا نصفش نیست؟ فکر کنم این حیوانی اومده خورده نصفشو بعد رفته تو عالم هپروت بعد انداخته رفته. آی تست کنم؟ نه اصلا نخوری ها. نگاه کجا وایستاد پرتش کردی. وقتی پرتش کردی از این زاویه بگی نگاه اون رو شاخه درخت. جای خفیف. طبیعت شمیر ببین پرتابگر حرفه‌ای. طبیعت اگر بخواد جای هر چیزی رو جای درستش قرار میده. قبول داری نه؟ آره اونو گذاشت بالا که کسی دست نزنه. خب ادامه مسیر کلی چیز خفن دیگه تو راهه. این گیاهی که ما با فیفی پیدا کردیم بچه اینجا پره ازش و خودتون ببینید پر از این گیاه هاست. حالا سوال اینه که اینا رو میشه خورد یا نه؟ ازش گلم میزنه بیرون. به احتمال زیاد بشه با اینا چای چیزی درست کرد ولی خب مطمئن نیستم و بهتره که ریسکشو نکنیم چون که الان ما اگه دل درد بگیریم مریض بشیم یا هر چیز دیگه ای خیلی برامون بد میشه و اصلا خوب نیست. بچه از ترس اینکه سرما نخورم خودمو کلی پیچوندم ولی خب انقدر دیگه داریم تلاش میکنیم راه میریم لباس پوشیدم گرم شده خیلی زیاد دیگه نمیخوام اینا رو بیرون بیارم چون که اگه باد بهم بخوره فکر کنم مریض میشم. نمیخوام بیارم بعد راه افتضاح یعنی پات تا فی خالدون میره پایین. خیلی افتضاح. اینم از مسیر ما که همینو باید بریم تا اون روبرو. خوش میگذره؟ یس. بچه اونجا خیلی خوشگله. اونجا خیلی دوست دارم برم. طبیعت اینجا میدونی مثل کجاست؟ مثل یه جا تو ایرانه؟ نه دقیقاً مثل کاناداست. کانادا چند بار من کانادا رفتم این سوال از من میپرسی. بچه‌ها ما الان لب مرز نروژ هم هستیم و بلندترین کوه سوئد دقیقاً این پشته، یعنی پشت این کوه است که پر از ابره. این ابرا نمیذارن که ما ببینیمش و اگه بخوام یه ذره زوم بکنم حتی اونجا پر از برف هم هست که برفا معلومه و ما لب مرز نروژ هم هستیم و اینجایی که هستیم خیلی طبیعتش وحشیه و پر از حیوانه. مردم این قسمت میگن کانادا کوچولو جون خیلی شبیه کاناداست. خب اینم از مسیر ما. به مسیر از این بهتر مگه داریم؟ فکر کنم قایق بعد می‌بردیم به جای کفش. بچه‌ها چمنش اینجوریه عادیه، پاتی که میذاری یه آبا میزنن بالا. بچه‌ها اینجا هم که دارید می‌بینید فکر کنم رد آبی چیزی است. جونم؟ سوال خوبیه. شبیه بابونه میمونه. بچه اینا چی هن؟ فقط همین دیگه دیدم اینا رو. سوال اینه که اینا رو میشه خورد یا نه؟ من میگم بازم ریسک نکنیم. بریم برای ادامه مسیر. من دارم جیبامو پر میکنم. آره. شاید به درد. یه جا بعد بریم که پر از بلوبری طبیعت رو نگاه کن فقط. طبیعت رو نگاه. جلوت کوه، دریاچه. اصلا پرفکت. هر چی بگم که هم گفتم همین. واقعا پرفکته. لامصب انگار نقاشیه. قبول داری؟ باورم نمیشه خودم یه همچین جایی. به خدا قسم انگار نقاشیه. دسکتاپ کس خفن چی بود؟ ویندوز ایکس پی بود. از این پایین حاجی پاره شدم. صدام در نمیاد. برگرد یه دقیقه. ویوره. اوه به قول نبی ویوره. رسیدیم از این پایین یکم پایین‌تر اومدیم بالا. ما الان تقریبا یه ساعت و نیمی هست که اومدیم. بعد بچه‌ها جی پی اس اون رو روشن کنیم. احتمال زیاد پوریا برگشته به آشیانه هلیکوپتر. الان ما جی پی اس ها رو وصل می‌کنیم که بفهمه دقیق ما کجاییم. فکر کنم بدترین مسیر رو ما داریم. مسیر ما رو ببینید خودتون. هولی شیر. همش شل زمین به خاطر بارونی که دیشب و امروز صبح اومده. اگه پامون رو بتونیم روی این بوت‌ها بذاریم پایین نمیریم و این نشونه خوبیه. البته این جلو پر از بوت‌های بلند هم هست. وای پای مهران رفت داخل. اوه. حواسم نبود. ساقه پات اوکیه؟ آره همش اوکی.
حواسم نبود پام رفت توی این، ولی خیلی باید حواسمون جمع کنم. ببین بچه‌ها ما این مسیر رو داشتیم میومدیم، فضله گوزن یا آهوه یا نمیدونم. این فضله ها امیر پارسالم توی چالش انسان در مقابل طبیعت که با مهران بودیم خیلی از اینا توی جنگل میدیدیم و حدس میزنیم که فقط کار گوز میتونه باشه یا آهوه، یا اگه بخوایم خیلی حدس بزنیم میتونه مثلا مال گرازی چیزی باشه. گراز هم آره. ولی خب مال این جور حیواناته، مال خرس نیست. خرس میرینه اندازه پس هر چی از تخت سنگا. احتمالاً بتونیم بگیریمش، اگه تصویرشو بگیریم اگه این نزدیکی باشه، چون یه ذرم خوش شده، فکر نکنم تازه باشه. آره خشکه، قدیمیه، ولی خب امیدوارم که بتونیم. 100% تو مسیر است، همه اینجا پر حیوونه. بریم به امید خدا تو مسیر شاید چند تا حیوان هم ببینیم واسهتون فیلم و عکس بگیریم اگه نخورتمون. اگه بتونیم شکار کنیم خیلی خوب میشه. شکار آره، لیتس گو. بچه‌ها ببینید چی پیدا کردم. یا علی قارچ چقدر گنده است. خیلی گنده است. یکم دیگه بریم اون سمتی. یا این وسط چیزی رد چیم دهنم سرویس. بعد از یه مسیر بسیار بسیار طولانی نفسم یه دونه سنگ بزرگ پیدا کردیم. دقیقا همینجا بریم یه ذره استراحت کنیم. از امروز به بعد مبل خونه ماست. البته مبل فقط الان همونه، چون بعدش بعد از اینجا بریم. مبل موقته. لنگم داره خونه. چند سبکتر شدم، با کول پشتی خیلی سخته. انگار دارید یه نفر رو همراه خودتون کول میکنید. واه باد سردم داره میاد، خدا کنه که مریض نشیم. هولی شیت، عجب طبیعتی. آره بچه ما دقیقا از اون نقطه اومدیم، تمام این مسیر اومدیم تا رسیدیم به اینجا و این مسیر رو باید ادامه بدیم بریم تا اون بالای بالا. هلیکوپتر بچه ما رو از این سمت آورد. مطمئنم که مسیر اونا داریم تا الان درست میریم. یس بریم بشینیم یه ذره روی این سنگ نمکیامون استراحت کنیم. فکر کنم تقریبا 2 کیلومتر اومدیم، ولی 2 کیلومتر برای امروز خیلی کمه. منم کم کم داره گشنم میشه. تو چی فیفی؟ آره منم داره گشنم میشه. چقدر گنده است. خیلی در بیار کم استراحت کن. یه نکته که هست بچه‌ها اینه که باد خیلی میاد و بادش هم سرده و ما باید سعی کنیم آروم راه بریم که زیر لباسمون عرق نکنیم، چون که اگه عرق کنیم و باد به زیر لباس ما نفوذ پیدا کنه هم سرما میخوریم، همین که خیلی بد میشه. تو این دروازه اگه سرما بخوریم سرویس میشه. به یک چشمه دیگه. دقیقاً امیر میخواییم این آب از دل کوه، ببینی از دل کوه میاد، اونم کوه بالا سرمونه. میخوایم بطریامون رو پر کنیم. تقریبا 1 کیلومتر 2 کیلومتر راه اومدیم. باید آب پر کنیم بخوریم که حداقل بتونیم انرژی داشته باشیم. این آبم پرفکته. خوشیدیم اینا خیلی زلانه، ولی خب برای اطمینان ما اول این کارو میکنیم. توی اینو اول اینجوری پر میکنیم، خیلی تمیزه. بعد اینو به شکل اینجوری یواش درشو باید بذارم فکر کنم، یا نه نمیخوام. میتونی نذاری. نه این توش داره آب جمع میشه، همونطور که آبو فیلتر میکنه تو این جمع میشه. کف زد دیگه. این کف به خاطر اون فیلترهایی که داخل این بطری است. الان آب فیلتر اندر فیلتر داریم. سلامتی بیننده، سلامتی چشای شما که دارین ما رو میبینید. جان نظرت؟ واقعا بهترین آبی که تمام زندگی استفاده کردم. وای اصلا انگار یه چیزی تو بدنت میترکه، جریه دار میشه. یا یه بوم. اوکی از این آبا زیاد داریم ما تو مسیر. خب بچه‌ها اینم از این مسیری که الان اومدیم. نگاه کنید این رودخونه رو باید بگیریم، این مسیری که اینجا هست و باید بگیریم و بریم رو بالا و مستقیم به اون ور. 2 کیلومتر اومدیم نه؟ 1.5 کیلو 2 کیلو. آره. بعد رو نقشه نگاه کنیم. رو نقشه یه سری مربع‌های مستطیلای کوچیکه آره. که هر مستطیل فکر کنم 1 کیلومتره. من حس می‌کنم حداقل 2 کیلومتر اومدیم. 2 تا مربع رو پر کردیم.
بلند شو خیس شدی. وای ریده شد آجی قدره. کجا خیس شد؟ گفتم طبیعت رو بگیر، طبیعت گفت آی پیش میاد دیگه، پیش میاد لیز میخوره حاجی. اینجا خیس شد، اشکال نداره. منم دقیقاً چند دقیقه پیش یاد باشه. آره حاجی خیلی دیگه. ولی ببین ما اومدیم 100 کیلومتر تو پادشاهی کنیم. شیرا اومدن، ما رو از اینجا نترسیم. خب آقا استراحت بسه و ما اولین تپه رو پشت سر گذاشتیم. پشت سرمون یه تپه است که تازه رسیدیم بالاش و خسته فیفی تقریبا 8-9 کیلومتر دیگه بریم برسیم. قشنگ راه اینطوری بود. آره راه سراشیبیه. بچه‌ها راه خیلی سربالایی بود ولی ویو رو ببینید. بچه‌ها یه همچین ویویی، یه همچین طبیعتی خودش کجا گیر میاد. شاید که اینجا خوشگله. حالا سوال اینه که ما چجوری از این رودخونه رد بشیم. سوال خیلی خوبیه. آره تا از رو من رد شید. دیگه بچه‌ها واقعا که ما الان از این رودخونه می‌خوایم رد بشیم خیلی باید حواسمون باشه که به خودمون آسیب نزنیم، چون که اگه بیافتیم زانومون در بره، چه می‌دونم پامون در بره، دیگه نمیتونیم مسافت رو بریم و مجبوریم که گیو آپ کنیم. و سنگایی که توی این رودخونه هم هستن معمولا خیلی سرن و 100% آدمو میندازه. البته عمقش که کمه، عمقش خیلی کمه، میتونیم رد شیم. بیا بریم بالاتر. یه جا پیدا کردم، بیا اوکی یه سر بریم بالاتر. اونجا من یه قسمتی دیدم که میشد راحت از اونجا از این رودخونه رد شد. عجب شکاف این پایینه، خودتون ببینید. او نزدیک بود از زیر پام در بره. حواست باشه دیگه، جا از این بهتر فکر نکنم گیرمون بیاد. جای بدی نیست، فقط حواسمون باشه که اونجا پامون سر نخوره. بچه همین الان از یه کوه گلمبه یه دونه سربالایی خیلی زیاد اومدیم رسیدیم به اینجا. الان کتفم انقدر حلزون، نه حلزون نیست، قارچه. وای فکرم حلزون دیدم، خواستم بخوریمش. قبل از اینکه بیام چالش بچه‌ها رفتم ویدیوها رو نگاه میکردم، مثلا حلزون رو چجور بخورم، کرم رو چجوری بخورم. خیلی دوست داشتم حلزون رو بخورم، خیلی دوست داشتم حلزون بخورم. فیفی بیا الان میام. ولی نوشته بود که حلزون رو دوست داشتم، حلزون رو خام بخورم تو مثلا توی چالش و اینا دوست داشتم امتحان کنم، ولی نوشته بود که خیلی خطرناکه این کار، واسه همین حالا نمیخورم. ولی کرم و احتمالش هست، احتمال قضیه کرم زنده رو امتحان میکنم. از اینجا راحت میشه رد شد. آره اوکی. مسیری بپر آب چی میگه؟ جام اینقدر زلاله سنگای کفش معلومه. بپری یا بپرم؟ بپری یا اولین چالش طبیعت همین بپر. اینجا خیلی خطرناکه. برو. 1 2 1 2 داشتم میرفتم و مچم داشت در میرفت. اینم از طبیعتی بگی نمیره. دور چنده؟ خدا شکر. بریم لیتس گو بچه‌ها. یکم اومدیم مسیر رو. حالا یکم دیگه ویو رو نگاه. ویو رو نگاه. آفتابم یه ریز از لای ابرو در اومده. نوک قله رو قشنگ یه دونه چشمه قشنگ معلومه. خیلی دوره. آره سوراخ شده چشمه اومده بیرون. قربونه. خیلی برف میاد. سوئد و نروژ مثلا الان که سمت شمال ترین نقطه اروپا هستن، نزدیک ترین نقطه به قطب شمال، اینجا اکثرا برفیه. دقیقاً. هوای اینجوری خیلی کم میبینه. ما به موقع اومدیم. فکر کنم فصل خوبی اومدیم واسه این چالش. خیلی. اگه زمستون بود نمیتونستیم. هم طبیعت خفن میبینیم هم هوا اوکیه. یعنی اگه زمستون میومدیم خیلی بد میشد. نظر چیه؟ بشینیم؟ یکم بشینیم؟ یکم بشینیم. Let's go. گوش کن. اینجا. نکن. فضله است اینو. نه فضله نی. فضله اینجوری گرده؟ نمیچسبه. داشت این قارچه. بکنه شبیه داره. میبینی؟ فضله نی. میبینی؟ راست میگی شاید کوچولوه. فضله. یه فرق انا میفهمی. یه پا اینجا، یه پا اینجا، خب یه پا اونجا. برو ببینم تا زنده میرسی. آره بیا تو میتونی. فیفی رو ببینید مشغول آماده شدن که از این رودخونه بگذره. البته
خدا رو شکر عمقش خیلی کمه. اوکی بیا نیافته فقط. کیفتو بگیرم؟ سر نیست خیلی راحت. خب یه پات اینجا یه پات بزن اونور. آره اوکی. حالا یه پات اون جلو. تمام. خب آماده؟ دست من سری بگیری. خب اونقدر نمیرسیم. میرسی. 1 2 3 تمام. اوه یس لیتس گو. تونستم انجام رد بشیم. لیتس گو. بدون اینکه بخوریم زمین یا اینکه پامون خیس بشه. که اصل کارم همین. الان که ما لباسامون خیس بشه که اینجا یخ میزنیم چون که هوا اینجا خیلی سرده. و بچه ما الان اواخر فصل آگوستیم، ولی از اونجایی که اینجا توی قطب شمالی کره زمینه دمای هواش خیلی سرده، دما خیلی پایینه و مثلا اون تیکه رو نمیدونم معلومه یا نه ولی اون پشتم یه تیکه برفه و معمولا بالای این کوه هم همش پر برف. بچه‌ها رسیدیم به مسیر سنگی. پشمو عجب جایی. آره حاجی اینجا یکی از خطرناکترین جا ممکنه باشه برامون، چون که هر لحظه پامون بره توی یکی از اینا مچ پامون 100% میشکن. اول مچ پاتو اوکی فیکس کن. حواسم. واقعا حاجی من هیچ وقت فکر نمی‌کردم اینقدر قشنگ باشه سوئد. واقعا طبیعت وحشی حاجی. سنگو اصلا بک رو دست نخورده. خیلی خوبه اینجا حاجی. یعنی از لحاظ زیبایی هر چقدر بهتون بگم کم بود. مچ پا. الان تقریبا 1.5 کیلومتر 2 کیلومتر راه اومدیم. بیشتر من حس می‌کنم بیشتر. ولی تقریبا همون باید یه جا اسکان کنیم نقشه ها رو ببینیم ببینیم چقدر راه اومدیم. ولی الان احساس گرسنگی ندارم. با آب شکم خودم رو سیر کردم، یعنی یه جورایی تازه صبحونه خوردیم قبل از اینکه مسیر رو چیز کنیم. استارت بزنیم صبحونه خوردیم ولی خب کالری سوزوندیم. کالری خیلی سوزوندیم. تازه استارتشه. انرژی سوزوندیم. نه اینکه بگی الان هیچ چیزیمون نیست. نه چرا اتفاقا گوشتمون هست یه ذره. برو طبیعت شکونده، باد زده شکونده. مچ پام یه ذره درد میکنه چون من سابقه پیچ خوردن مچ پا رو توی مسیر گیمی که زدم داشتم. حدود 5-6 بار 7-8 بار مچ پای من به طرز فجیعی پیچ خورد. قوزک مچ پام انقدر شده بود برم کرده بود، ولی خب بانداژ داشتم مچ پامو فیکس میکردم و ادامه میدادم. الان یه ذره دوباره همونجا داره درد میکنه. خاطر این سنگ و ایناست هی بالا پایین میشیم. بچه این سنگ رو ببینید چقدر خوشگله. خیلی قشنگه. نمیدونم چرا ولی سنگای اینجا خیلی خاصن. آدمایی که اینجا زندگی میکنن حالا خودشو میگه ولی بچه‌ها فیفی تقریبا 2000 کیلومتر پایینتر از اینجا زندگی میکنه توی استکهلم پایتخت سوئد و ما الان فکر کنم یه چیز بین 1000 تا 1500 کیلومتر اومدیم بالا. بچه همینطوری داشتیم میومدیم بالا. یه صحنه خیلی باحال جلو بذارید بهتون نشون بدم. وای خیلی خوشگله. الان باید با گوشی هم فیلم بگیرم یه ذره خوشگل شه. هر شاید از طبیعت اینجا بگم بازم کمه. واقعا خیلی خفنه. خیلی خفنه. خب بچه‌ها اینایی که برگشون تیز تیزیه یه ذره اینا کرنبریه. مهران میگه اینا خاصیت داره، یعنی ویتامین سی شون 2 برابر بلوبریه. کنارش هم بلوبریه. بلوبری برگاش یه ذره مثل ریحون خودمون، برگاش پهن‌تره. این بلوبریه که تو چالش انسان در مقابل طبیعت قبلی هم بود. اینا پره. اینجا پر بلوبریه. خدا رو شکر. حداقل میتونی البته 10 روز بلوبری هاجی پاره میشیم. حتما باید شکار کنیم. واقعا ماهی بگیریم. بچه همینطوری اومدم برم این بالا اونجا واسهتون فیلم بگیرم. بعد سر هم ببین پزله حیوانی نمیدونم واسه چیه. اینجا بیشتر هم هست. مشخصه مشخصه که تازه هم کارشو کرده. تازه بود. پشه روش نشسته بود. ای همش سر بالاییه. نمیدونم چرا تمام نمیشه. خسته شدم. بکنم الان شاید 2-3 کیلومتر که اومدیم. فکر نمی‌کنم بیشتر اومده باشه. ولی چون راهمون خیلی بد بود خیلی خسته کرد. نفسم بالا نمیاد. ولی به جاش یه همچین ویو خوشگلی داره. اگر اومدم بالای این تپه
بعد ببین چی دیدیم. یه دونه گوز. گوز؟ آره. گوز شمالی خوابه. ببینم. فکر خوابه می‌بینیش؟ نه تکون خورد. داره نگات میکنه. از جاش تکون نمیخوره دهن سرویس. داره تکون میخوره. وای چقدر خره داره نگاهمون میکنه. آره بچه‌ها پا شد فهمید که ما اینجا مرد داره نگاهمون میکنه. سنش هم بالاست. باید ماده باشه. چاخاش معمولیه. و پشت سرش رو ببین چقدر برف. کوکولی. بچه‌ها چقدر برف پشت سرشه، یعنی کوه کاملا یخ زده. و کوهی که اینجام هست اینم یه مقدار برف روشه که قشنگ معلومه. این فکر کنم دهمین گوز شمالی بود که ما امروز دیدیم و اینا دارن میان سمتمون. بعد حواسمون باشه که زیاد نرن سمتمون چون که اصلا حوصله فایت ندارم. من خستمه، میخوام کالری سیف کنم. داره میاد اینور. جهنشو داره میاد اینور. بچه یکیش دقیقاً روبرومونه. داشت سعی میکرد که بیاد اینور رودخونه. دن سرویس نه دیگه. من که گفتم حوصله دعوا ندارم. چندمین گوزی که امروز داریم میبینیم؟ هفتمی. یعنی ما نه 3 تا هم توی هلیکوپتر دیدیم. دقیقاً. بچه‌ها نزدیک به 2 ساعتی که ما اینجاییم 7 تا گوز دیدیم. هولی شیت 7 تا گوز. من از بری تا قطب شما رفتم فقط 5-6 تا دیدم. بعد من منتظر خرسم. منم همچنین. تو واقعا منتظر خرسی؟ آره. فکر نمی‌کنم. آخه تو رو میخوره من فرار میکنم. آره. وقتی خرس میاد اونی برنده میشه که سریعتر میتونه بوده. تو از من نمیتونی سریعتر بوده. ولی خب ما اینو داریم. نیازی به من تو بوده. خرس باید بوده. بچه‌ها جلومون کلی گوز گوگولی داریم. دوستان برم نزدیکشون ولی شاخشون خیلی گنده. اینا به من بزنن من پرتاب میشم. ببین چه خوشگله. حالا مهران داره فیلمش رو نزدیکتر میگیره ولی خیلی گوگولی هن. بعد 2 تا بزرگن، 2 تا دیگهش یکیش که کوچولوه، یه دونه شونم باز کوچولوه. خیلی خوشگلن انگار خورده بودن. دلم میخواد برم نازشون. بچه‌ها دوباره یه فضله دیگه. چقدر بلوبری خورده مو حیوان می‌بینی؟ اسهال شده. اسهال شده حیوان. ولی خیلی خوبه اینجی که دورمون این همه مثلا فضله و اینا دیدیم 100% خیلی حیوان اینجا ببینیم. 120,000%. خیلی خوب شد دوربین شکاریه رو آوردیم. میتونیم آره شب حتی اگه بخوابیم هم میتونیم بگیریم. این بلوبری نیست نه؟ نه اینا بلوبری نیست. شبیه بلوبریه بچه‌ها اشتباه نگیرین اینو. میبینی توش سبزه توش زرده. بلوبری قشنگ این توت شاتوت هست. قرمز میکنه دستتو. بریم آقا بریم ادامه مسیر رو بریم. آقا ما از این مسیر اومدیم و ببینید به چه مسیری رسیدیم. آقا از هر جایی بخوایم بریم یه داستانی داره، یه سنگی میزونی. به نظر من بریم از اونجا که میتونیم بریم. کفشامون ضد آبه، به نظر من میتونیم اوکی داشت. خیلی میریم برو پس من پشت سرت میام. یه آبشاریه که یه رودخونه است که از دل کوه زده بیرون. مراقب باش. کیفم انقدر سنگینه منو میکشه این ور اون ور. ایوه ردش کردیم. مسیر خفنی. نگاه ویو رو. آب و نگاه چه زلال اینجا آرمان. بخور اگه تشنته. این آب فیلتره چون انقدر سنگ و اینا لابلاشه. هر کثیفی که داشته باشه فکر کن این آب از تو دل کوه، از بالای اون کوه ها فکر کنم اونجا ببینین شما الان اومده. فیلتر چطور بود؟ خوبه. آب اون چشمه شیرین‌تر بود. خوبه. یه خورده تلخ مزه است. ولی خوبه. Let's go. وای دامنه کوه ببین. جنگل نوردان جان. 3-4 تا از این رودخونه‌ها پشت سر هم بود. 3-4 تا عقب بود. این 4 و 5میه. قدم بردار. ایوه.
یه چیز خفن دیگه. یس جمع کنیم ببریم. بچه ها این پوستای این درخت پرفکته برای آتیش روشن کردن. عین چی بهتون بگم، عین آتیشزا عمل میکنه و اینجا خیلی زیاده. به نظر من برای لوت خیلی خوبه که جمع کنیم ببریم. میتونیم بکنیم اینجا تو این جیب کیف تو. دقیقاً لولش کن بعد بکن تو جیب کیفت. بده من بذارم جاشو من بلدم. برای یه دور آتیش پس. نه بده بازم لول کن. اینجای کیفت یه جایی داره بغل کیفت. بس اون بازم پیدا می‌کنیم تو راه زیاده. اوکی لیتس گو. فیفی فرض کن ما الان روی کوه داریم پیاده روی می‌کنیم، بغلمون یه آبشار خیلی خوشگله و این برمون هم چند تا گوزنن که دارن میرن. بچه‌ها واقعا همچین چیزی رو آدم چند بار تو زندگیش میتونه ببینه. خیلی لحظه خفنی بود. حواسشون به اون بچه کوچولو هم هست. آره. اون دوتا میرن جلو اینجا میمونه میدارن آره. میرن دنبالش. بعد مادهشون هم من دیدم این نره یه ذره ماده‌ام کنارشه بیشتر حواسش هست. اگه خیلی نزدیک باشه امکان این که به ما حمله کنه خیلی زیاده و توی همین 2 هفته پیش یه دونه موز یعنی گوزن شمالی خیلی بزرگ به یه توریست هم حمله کرده بوده. این نزدیکی ها تازه نه تازه اون نزدیک شهر بوده. بعد اینا هنوز کوچیکن، این از اینم بزرگتر میشه. خب آقا حدس بزن چی پیدا کردم. به این چیه؟ یه تیکه استخونه. بعد مال گوزن باشه تا جایی که حدس میزنم. شاخش انگار مال گوزنه. آره شاخش مال گوزنه. البته شاخ نه واسه شاخ نیست استخونه. داخلش چه اینطوریه؟ نمیدونم ولی یه تیکه استخونه اینجا ما رو زمین پیدا کردیم. شاید هم جمجمه چیزی باشه نمیدونم. شما اگه میدونید که مال چه قسمت از یه جونوره حتما برام تو کامنت بنویسید. ولی خب اینجا همه چیز پیدا میشه. میخوای ببریش یادگاری؟ ببرش. Let's go. اگه یه روز خواستی استریم چیزی بکنی من برات میشورمش. اینو آویزون کن تو بک‌گراندت. خب اولین یادگاریمون رو پیدا کردیم. فیفی یه اسم براش میذاری؟ من پارسال بیلی رو پیدا کردم. اسم رو چی میذاری؟ اسمش با گلاس باشه یا قلدر باشه؟ بذار کفی چون سفیده مثل کفی میمونه. کفی چیه؟ کفی ماشینه مگه؟ خب چی بذار؟ اسم ایرانی بذار اصلا اسمش میذارم فندق. قدرت تمام شد. قدرت. خب آقا کم کم بریم برای ادامه مسیر. هنوز خیلی ما باید به سمت جلو بریم و هوا هم همونجوری که دارید میبینید ابریه، امکانی که بارون بیاد خیلی زیاده. دوربینام تازه باید بزنه توی شارژ. اینم از مزیت ماست با این کوله پشتی بزرگ. و منم گشنم شده دارم کم کم صبر رو از دست میدم. چی پیدا کردم؟ آره درست نیست که به شما نشون بدم ولی بچه‌ها مدفوع یه حیوانه و معلومه که بلوبری خورده و مدفوع شبیه گوز نیست. نمیدونم حدسم درست باشه یا نه. یا خرس میتونه باشه. ببین اندازه‌ش هم این قدره. یا مال یه بچه خرس میتونه باشه یا یه حیوان دیگه به غیر از گوزن و گراز، چون که گوزن و گراز مطبعشون به این صورت نیست. و جلومونم خودتون ببینید یه دونه فکر کنم گوزنه، نمیدونم جلومون وایساده فکر کنم گوزنه، خیلی هم بزرگه. بقیه گوزن همچنان سمت چپمونن و پا به پای ما دارن میان، درنشون سرویس. و دقیقاً بچه‌ها سمت چپ اگه اشتباه نکنم اونجایی که پر از برفه و ابر جلوش گرفته بزرگترین کوه سوئده، یعنی بزرگترین کوه سوئد سمت چپمونه و اینقدر بلنده که نصفش هم رفته توی ابر. مثل من که نصفم زیر زمینه اون نصفش تو هوا. دقیقاً. آبشار رو نگاه همین. نظر درباره آبشار زیبا که دل طبیعتی چیه؟ هر قدمی که برمی‌داریم قشنگ‌تر میشه. هر قدمی که برمی‌داریم حس آزادی بیشتری دارم. انقدر زیباست که از احساس گرسنگی و تشنگی ندارم به خدا. ولی روز اول هر ساعت اوله، روز دوم می‌بینیم اینو. ان شاءالله. ولی اوکیه. ما خیلی بتونیم مواد غذایی پیدا کنیم. فراوونه. این از دل اون کوه میاد. اون بالا چشمه است. بعد دوباره بریم تو دل جنگل. و مسیر خیلی هم اینجا اگه سنگ شناس باشی خیلی هم سنگ‌های قیمتی دقیقاً واقعا آره. بعد بفهمی. من تنها سنگی که میشناسم این چیه؟ سنگ چخماق بزنیم هم جرقه بزن. یه بوی آتیشی چیزی میگیره خیلی باحاله. برو بریم لیتس گو. گرسنگی میکنم خیلی برزم انرژی مصرف کردیم تا الان و یه فکر بعد غذا کنیم. بالای کوهیم دقیقا. خیلی خسته شدم. خیلی وقت بود که اینقدر پیاده روی نکرده بودم. از وقتی هم که از ایران اومدم بیرون دیگه کوهنوردی نکردم کلا. ایران باز مثلا کوهنوردی خوب بود، میرفتیم بعضی موقع کوه
ولی یاد قدیمه دیگه. خیلی اینجا قشنگه مثل ایران خودمون که کلی جای خفن داره. خیلی دارم لذت میبرم واقعا. فکر نمی‌کردم انقدر تا اینجا خسته شم، ولی همه هر خستگیش هر قدمش میارزه به اینکه 10 روز قراره توی طبیعت بشیم بدون هیچ چیزی. خیلی داریم حال می‌کنیم. در چه حالی جان بچه‌ها، بریم سراغ ادامه مسیر. خب بعد از کلی پیاده روی من و فیفی اینجا داریم استراحت میکنیم. من کیفمو گذاشتم پشت کمرم که یه ذره بتونم تکیه بدم و فیفی هم کیفشو گذاشته اینجا، خودش هم تکیه داده به کیفش. کمرم داره میشکنه. آره کمرمون داره میشکنه. بچه‌ها کوله پشتی خیلی سنگین و خیلی بزرگن. اسمش اینه که مثلا تو بگی 10 کیلو گذاشتم آره. سبک اینا. 10 کیلو بذار پولت از یک کوه برو بالا. دقیقاً. ببین چقدر سخته. بعد من اینجا مثلا بعضی وقتا احساس می‌کنم رگش داره میگیره. من این مسئله کمرم رگش میگیره. ولی کم کم داریم به این کوله پشتیم عادت میکنیم و گفتیم یه ذره استراحت بکنیم که زیاد خستمون نشه، چون که واقعا باید تا جایی که میتونیم استراحت کنیم و بریم. یعنی اگه بخوایم یهو بریم چون که غذا نداریم انرژیمون صفر میشه و این خیلی بده. هدف ما اینه که امروز حداقل تا وقتی که هوا تاریک میشه رو بریم به سمت جلو، تقریبا 15 کیلومتر بریم، چون که امروز انرژیامون خوبه. درسته؟ و فردا 100% خیلی گشنمون میشه، خیلی خستمون میشه. بیشتر بریم میتونیم واسه روزای بعد یه ذره. دقیقاً. اگه امروز بیشتر بریم روزای بعد دیگه جا داریم، ولی اگه امروز رو کم بریم انرژیمون الکی از بین میره. درسته. کاش میشد چیز کنیم، شکار کنیم اینجا. مثلا یه خرس زیاد. ببین مثلا یه خرس زیاد تو فانتزی رو بهت بگم. آره. مثلا یه خرس زیاد خب بعد تو مثلا خرسه رو ببینی و اینا، بعد بری خرسه رو مثلا بخوای نزدیکش بری و اینا، و خرسه میاد یه چک میزنه به تو میافتی. خب بعد تو میری بکشیش. من میرم چاقو رو برمیدارم میرم جلو میزنم تو گردن خرسه، بعد دیگه تو بیهوشی خب. آره. و من تا پوستشو میکردم و اینا، بعد من به هوش دیگه به هوش میاد. بعد من میگم برم بیا بعد خرس شکار کردم. بعد میزنیم رو آتیش. فانتزی من اینه که خرسی بیاد بهم حمله کنه، بعد بخواد اینجوری خنج بزنه من جا خالی بدم با چاقو بزنم تو گردنش. البته من خرسا رو خیلی دوست دارم. نزدیک به این کارو شاید نتونم بکنم. من خرسا رو بچه‌ها خیلی دوست دارم. وای آرمان شیت. صدای آبو میشنوی؟ آره مطمئن روی رودخونه همون جلو احتمالاً بریم اونورتر ببینیمش. صدا آبشاره. آره. یه رودخونه خیلی بزرگ جلومونه و یکی از مشکلات اونم هست، به خاطر اینکه احتمال زیاد، حالا آرمان که نقشه‌دید بهم گفت قبلش، او احتمال زیاد این رودخونه رو مجبوریم دور بزنیم و اگه بخوایم دورش بزنیم خیلی فکر می‌کنم خیلی بیشتر از 100 کیلومتر بعد راه بریم. خیلی بیشتر. پس باید یه جوری تنظیم کنیم که به موقع بخوابیم، به موقع بیدار شیم، غذا اینا تجهیزات همه چی اوکی کنیم که بتونیم زود برسیم، چون اگه روز دما رو نرسیم میره. از دمای هوا هم براتون که نگم یه ذره سوز داره. آره. حدودا فکر کنم چند میشه 15 نه کمتر 12 11 درجه اینا میشه. سوز داره دیگه. Let's go. بریم سریع. برو بریم. Let's go. خب بچه ما اومدیم یه ذره مواد غذایی جمع کنیم برای تو راهمون. خیلی من که خیلی گرسنمه. گرسنه شدیم. یه ذره بیش از حد بلوبری جمع کنیم. ببین مشکل اینه اینایی که خیلی بدمزه است خیلی زیادن، ولی مثلا بلوبری‌ها یه تکی اینجوری پیدا میشه. الان 4 تا بلوبری کنارم پیدا کردم، خوشحال شدم خداییش. ببین اینقدر اینجا داره. تا الان این خط داریم. به نظر من تا شبم کافیه، چون که آدم راحت این 10 روز بدون غذا میتونه زنده بمونه. البته خب ما کالری زیادی میسوزونیم، آسیب میزنه به بدنمون، چربیمون خیلی میسوزه. بابا من همین الان شکمم داره صدا میده منطقی میخواد. خیلی سخت. خدا رو شکر مهمترین چیز آبه که خدا رو شکر آبو به اندازه کافی داریم. شیت بچه‌ها ببینید به کجا رسیدیم. این تیم همیشه برنده. چه منظره‌ای میخوام بهتون نشون بدم، واقعا یکی از قشنگ‌تریناه. تمام پاهم درد میکنه، تمام پولم درد میکنه، ولی وقتی نگاه میکنم به اینجا همه یه دردام از بین میره. واقعا دارم میگم، مخصوصا اینجا فقط آرامش. چی میخواد آدم دیگه اصلا؟ بیا واقعا شنا بلد نیستم، خیلی دوست داشتم تو این آب شنا کنم. ببین الان درسته. گوز داشت میدوید. هولی شیت بچه‌ها، فیفی هم یاره دونه گوز دید، داشتیم استراحت میکردیم. آره ایناش
داره میره؟ بودو خیلی نزدیکه. بودو حمله میکنه، حواست باش. چقدر نزدیکه. آره مدفوع کرده، دیدی؟ دستشویی کرد. آخه جانم یه دونه گوز هم یعنی جلومونه. باورم نمیشه. خیلی خوشگله بچه، خیلی خوشگله. یعنی واقعا یه همچین صحنه‌ای تا الان من تو زندگیم ندیده بودم. ایول خیلی نزدیکه. آره خیلی نزدیکه، نزدیکتر هم بود، در حد 20 متر نزدیکمون بود بچه، خیلی نزدیکه. و دقیقا اومد بالا سرمون تا ما رو دید در رفت. بچه فیفی هم یه ذره سرد شده بود. کیف تو بستی جلو چطوره؟ اینو بیرون آوردم روی لباسم بود، بعد کاپشنامو صفر بستم و اینو بستیم روش. مثلا خیلی الان بهتره. هوا خیلی سرد. اینجا خیلی خونی هم بلوبری چیدیم، یه ذره استراحت کردیم و بریم برای ادامه مسیر. ببین ادامه مسیرمون هم دقیقاً تو مسیر همین گوزن زیباست. لیتس گو. امیدوارم دیگه یه گوز منو نکشه. یعنی اگه گوز منو بکشه این خیلی برام افتاره بیان. برام نمیشه رو گوز کشت. حداقل خرس بکشه. هولی شیت. ولی دقیقاً جلومونه. ما هم داریم پیاده روی میکنیم به سمتش. یعنی زبونم دیگه بند اومده، نمیدونم چی بگم از بس که اینجا خوشگله و خفنه. الان اگه یه دونه خرس هم ببینیم دیگه چالشمون واقعا تکمیل میشه. داره نگاه میکنه. آره داداش سلام. هلو چطوری؟ فهمیدم الان اینجایی. بلد نیستم، باید سوئدی بهشون بگی. غذا نداری بخوریم؟ داره میشاشه. فیفی چجوری داری میبینی؟ به خدا داشت میشاشید، من دیدم باهاشو قشنگ باز کرده بود. غذا نداری بخوریم؟ نداره غذا، بریم. مثل اینکه غذا نداره. لیتس گو. بریم به سمت یه جایی که غذا داشته باشه. و اینا باید بهتون بگم که آب ما هم تمام شد. رودخونه یا دریاچه بعدی که سرمون دیدیم اونجا باید بریم ما آپلود کنیم. بچه‌ها ما از مسیری که اومدیم بعد مسیر روبرو رو بریم. اگه ببینید اونجا دقت کنید اون کوه میبینید. احتمالاً بعد از اون کوه رد شیم یا از وسط اون دشت و کوه و دره. ولی میرسیم. فکر کنم به اونجا برسیم استراحت کنیم بهتره. آره میرسیم تا اونجا. فکر کنم یه ساعت 2 ساعت پیاده روی داره. لیتس گو. خسته ایم. واقعاً خسته ایم دایی جان. آب. یس. آب. بریم بطری‌ها رو پر کنیم. بچه‌ها واقعا خیلی تشنمه. دلتون نخواد. یه چیزی هلوش 4 کیلومتر و نیم اومدیم. باید 8 کیلومتر دیگه بریم تا برسیم یه جایی رو کمپ کنیم. احتمالاً نمیدونم تا غروب خورشید باید پیاده بریم. نمیدونم غروب اینجا معمولا ساعت 8 و 9 تا غروب خورشید باید پیاده بریم، بعد کمپ کنیم و آتیش روشن کنیم. امیدوارم یه جای خوب پیدا کنیم، چون الان اینجایی که داریم میریم همش سنگ و جایی که اصلا نمیتونی بخوابی. آقا ما از نفس افتادیم. واقعا از اینجایی که اومدیم خیلی بلندی داشت و چند تا تپه و کوه رد کردیم. اول ویدیو من به شما 2 تا کوه نشون دادم. الان اگه ببینید این کوه سمت چپی است و این کوه سمت راستیه. یعنی ما تقریبا به این کوه سمت راستی رسیدیم. و تنها مشکلی که الان داریم اینه که باد خیلی شدیده، هوا سرده، عرق میکنیم و گشنمونه. آبمون هم تموم شده. خیلی تشنمه. لبام خوش شده. منم همچنین، منم تشنمه. بعد بریم سمت بخوریم یه ذره. آره یه ذره بلوبری بخوریم، همین ذره انرژی بگیریم. همین که بلوبری هم خودش آب توش داره. تشنگی رو یه ذره بهتر میکنه. ولی امیدوارم تو این مسیری که داریم میریم به سمت جلو یه دونه رودخونه یا یه دونه دریاچه تو راهمون باشه که بتونیم اونجا یه ذره آب برداریم و آب بخوریم. یعنی من این خط تشنه کنم. بچه‌ها الان آب نداریم، لبمون خوش شده، چیکار می‌کنیم؟ یه بلوبری رو گاز می‌زنیم روجا لبم میشه، من به جاش توف میزنم، اونجا بدتر خوش میشه. بچه‌ها امروز اومدیم مهران رو آرایش کنیم. واسه یه دونه رو تست کنم. خوشمزه است دیگه، خدای شیرین. نه بد نیست، خوبه.
ولی من ترجیح میدم اینجوری بردارم و اما 2 ساعت جمعشون کردی. اینجوری بخورم. دقت کردی امروز اصلا آفتابو ندیدیم؟ اصلا آفتابو همش ندیدیم؟ ابر بود، حتی یه ثانیه من ندیدم آفتابو. دقیقاً. ولی خدا رو شکر بارون نیومد. یه نم ریز اومد ولی سریع بند اومد. برای فقط یه نم ریز بود، خدا رو شکر. اگر الان شلوار اونم خیس میشد. بعد شلوار اون بچه‌ها ضد آب نیست. من کاپشنم ضد آبه، فیفی هم چنین شلوار اون ضد آب نیست. و از این بالا آبم میرفت تو پوتینمون و بعدش باد خنکی میزد، در حد بسیار شدیدی یخ میزد. بچه‌ها داشتیم میومدیم و یه جا رو من دقت نکردم، پامپ تا اینجا رفت تو آب. منم همچنین، من رفتم خیلی خوشحالم، یعنی یه لحظه فکر کردم اصلا آب اومد تو کفشم تموم شد، ولی خوشبختانه آب نیومده. خیلی خوشحالم بابت این. چون پارسال که هم بودیم یه همچین اتفاقی افتاد، آب اومد تو کفشمون کلا. ببین تا آخر بعد خوش نمیشه که اینجا گرم نیست که مثلا کفشت و جورابت خوشه، تا آخرش پا درد میگیری، امکانش از پات قارچ بزنه، هر چیزی. اصلا رو آتیش هم بذاری به این آسونی خوش نمیشه اصلا. خیلی خوشحال شدم که آب نرفت تو کفشم. منم ترسیدم یهو. بچه اینجایی که ما همین الان نشستیم توی زمستون تقریبا تا 3 متر بالا سرمون برفه. بیشتر؟ آره. تا چند متر؟ دیگه فکر کن چند قدته؟ من 1.82. بیشتر حتی، چون ما الان خیلی بالاییم. ببین در حالت عادی این شمال مثلا 3.5 تا 4 متر برفه. آره. و الان تو اوج تابستونه، تا برف آب شدن ولی بازم هوا خیلی سرده. حتی اون بالای کوها برف آره، مثل دماوند دیگه، دماوند هم بالا کش برو بره. اینجا رو چقدر خوب است. ولی امسال بچه‌ها خدایش از پارسال خیلی سخت‌تره. ببین خیلی سختی راهش به کنار، آب و غذا نداشتنش به کنار، این کوله هایی که داریم خیلی سخت کرده. یعنی رگ کمرت میگیره هر 5 دقیقه یه بار. پارسال ما در روز مثلا 1 یا 2 تا چالش داشتیم، اونا رو انجام میدادیم، بعدش میشستیم پای آتیش، میشستیم فقط وقتو سپر میکردیم تا اینکه چالش تمام بشه. خب حالا درست اونم گشنگی داشت، ولی امسال علاوه بر اینکه گشنگی داره، ما کوله پشتی پشت کولمونه پناهگاه نمیسازیم، داریم هر روز حرکت میکنیم. هر روز باید پناهگاه جدید بسازیم. آره دقیقاً، این اول چالش پناهگاه نمیسازیم، ولی هر شب قبل از هوا تاریک میشه باید پناهگاه بسازیم، بخوابیم، بعد صبح دوباره پناهگاه رو جمع کنیم، روز بعد دوباره پناهگاه. یعنی تمام کارهایی که ما تو اون چالش انجام دادیم و همه رو بعد دوباره انجام بدیم. مثلا دوباره بعد بریم هر روز بلوبری بچینیم، پناهگاه، ماهیگیری و 10 روزه، یعنی 10 روز ما هر روز بعد راه بریم. من فکر کنم تا همین الانش انگشت شست پام تا بل زده. به خدا خیلی درد. آخری‌ها رو تو بخور. ندارم. 6 تا دونه است. نه بخور. دارم بابا، تعارف نکن با من. همینجا دوام میشه گیواب میذارم. این دوتا رو بخور. من اصلا بلوبری‌ها رو میخورم توشون نگاه نمی‌کنم که کرم هست نیست، چون که اتفاقا کرم باشه بهتره. داشتم اینجا میمدیم بالا، بعد داشتم 2 تا بلوبری برداشتم خوردم، بعد گفتم حالا داشتم میچیدیم توش آخه عنکبوت بود، همه چی بود. بعد گفتم حالا فیروزه اگه عنکبوت خورده باشه چی؟ با خوشمزه است. یعنی تو این شرایط اصلا به این سوسول بازی‌ها که تو خونه داری، خونه گیلاس میگیرم باز میکنم توش کرمه میندازی اونور، اینجا اصلا به این فکر نمی‌کنی. من الان این کرم باشه خام میخورمش، واقعا دارم میگم. اگه ببینی من امروز نه، ولی 2 روز دیگه چرا گشنه‌تر میشم. قبل از چالش من گفتم اگر حیوانی باشه کرم، حلزون میخورم، ولی خب حلزون چون خوندم گفتن خطرناکه، خامش سمیه، نه گفتم سمیه، واسه همون نمیخورم، ولی کرم پروتئین داره میخورم. الان من دارم به این فکر میکنم که پناهگاه امشب چوری درست کنم، چون که اینجا چوب نیست اصلا، 1 دونه درخت هم نیست، ما فقط یه دونه روکش پناهگاه داریم با طناب. خدا رو شکر که طناب آوردیم، بعد مجبورم یه سنگ پیدا کنم، سنگ خیلی گنده پیدا کنیم، بعد کنار اون سنگ یه پناهگاه بسازم که برای یه شب اوکی باشه. ولی اینجا خوبیش اینه که زیرمون خیلی نرمه، اینا خیلی نرمه. آره خودش بچه‌ها زیرمون خیلی نرمه و امسال حتی دوشک هم داریم، چون اگه دوشک نباشه توشک بادیه، اون سرما و اون رطوبتی که روی زمین اینجا هست وارد میشه به کیسه خواب و شب یخ میزنیم تو خواب. یعنی اون توشکه یه جورایی ایزول میکنه و باعث میشه که این سرما به همین آسونی وارد کیسه خواب نشه. اون الزامیه برای اینجا، اگه نباشه واقعا آدم یخ میزنه.
شب اینجا دماش خیلی سرد میشه. بادم که میاد دیگه چند برابر سرده. بریم برای ادامه مسیر. بریم. Let's go. بریم برای ادامه مسیر. همینطور که داریم رد میشیم چشمه آب، یعنی فت و فراوون امیر خان. خیلی خفنه. جایی که چشمه آب هست خیلی باید مواظب باشیم حاجی. 2 بار تا حالا من خوردم زمین، 1 بار امیر. خیلی لیزه. طبیعت خواست بگه برابری. دقیقاً. 2 بار رفیقت خورد، 1 بار تو بخور زمین. حالا 1 بارم عقبی. با اینکه حالا من هر قدمی که برمی‌داشتم گفتم آره مواظب باش، لیز نباشه. طق خودم هم خوردم زمین. دادا نمیشه آخه، یه جایی پاتو میذاری که نباید بذاری، دست تو هم نیست. لیز میخوری با اسیر تو رو میبره دیگه. کله میخوری زمین. دارم زودتر حاجی، خسته شدم، زودتر برسیم یه جا کم کنیم. آره. تا حالا چند کیلومتر آمدیم به نظرت؟ بکنم 3 2.5 3 منم همین نظرمه. ای داشتم لیز میخورم. گفتم به خدا مچت رفت. آره مچ پام یه لحظه در رفت ولی گرفتمش. طبیعت ما داریم. ای رفتم تو آب. خب آپدیتی جدید، بارون زد. من این روکش کیفمو زدم، امیر پیدا نکرد روکش کیفشو. اون برزنتی که ضد بارون میکنه نمیذاره آب نفوذ کنه به کیف. ولی خب حالا بریم جلوتر ببینیم جایی میتونیم. تمام وسایل برقی و تجهیزات برقی که برای دوربینا هست و گذاشتم تو کیف آرمان، به خاطر اینکه خیلی مهمه که اینا خیس نشن، مخصوصا دوربین اسمو. اون اگه خیس بشه دیگه تمومه. الان مجبوریم تا یه جایی با گوپرو فیلم بگیریم تا بعد یه ذره بارون بم بیاد، ولی تازه شروع کرده، فکر می‌کنم شدیدتر بشه. دقیقاً. آسمون هم بالا سرمون ابر سیاهه. پرزنتر رو کشیدیم که بارون نخوره. بریم ادامه مسیر. لیتس گو. بیا امیر سنگو نگاه. به زبون بزنیم سنگ نمکه، خیلی شبیه سنگ نه. شوره؟ نه ولی چقدر خوشگله. فکر کردم برفه، باورت میشه؟ پشمام حاجی. اینقدر سفیده حاجی، اینا واقعا بد. این ورشو نگاه، پشتشو چه رگایی داره. فکر کنم با اینا انگشتر بسازه. آره طبیعت دیگه، طبیعت همینجوری بهتون اجناس خودشو میده، میگه بردارید ببرید، ولی چیه که اینو بتونه ببره؟ ما هم سر در نمیاریم. اگه سنگ شناس بودیم میبردیم، ولی کف رودخونه هم شنیدم کلی میتونی سنگای قیمتی پیدا کنی. آره. لویو. مه هم آرمان میبینی؟ مه هم میبینی؟ نمیدونم تو دوربین معلوم یا نه. مه عجیبی داره میاد. آفتاب هم نیست که دیگه. ما راحت 4-5 ساعت دیگه برام میگیم. برو بریم. Let's go. بچه‌ها چوب درخت بامبو خیلی سبکه و وسطش سوراخه، یعنی برای من خیلی عجیب و سوالی که این اینجا چیکار میکنه. و به نظر من این خیلی خوبه، اینو میتونیم همراهمون ببریم چون که واسه چادرمون میشه استفاده کنیم. آره از وسط هم داره ترک میکنه. خب آقا خودتون ببینید تمام مسیر ما از الان به بعد اینجوریه، یعنی اینجا یه دونه سراشیبیه که اینو رد میکنیم و باز دوباره این جلو سربالایی داریم، باز سراشیبی با سربالایی و اصلا اینجا درخت نیست، یه دونه درخت هم نیست. اصلا نمیدونم مسیر چجوری بخوایم پیدا کنیم. اصلا فکرشو نمی‌کردم. چشم میبینه همش اینه، همه همش هم دشت کوه، اصلا نمیدونم چجوریه. اصلا فکرشو نمی‌کردم که لوکیشن ما اصلا جنگل نداشته باشه. همش شبیه همه، بدبختی اینه مثلا میگی بخوایم برم سمت کوه همه جا کوه، بخوایم سمت آب همه جا آبه. امیدوارم درست بریم چون وقت زیادی نداریم. نه درست بریم اعتماد کن. و بچه‌ها پشت سرمون هم دوباره همون کوه است که برفش هر روز روشه، خیلی خفنه. Let's go. از پسش برمیم. من خودم حدس می‌زنم تا الان 5 کیلومتر اومدیم و واه نمیدونم فکر کنم تقریبا 10 کیلومتر دیگه باید بریم چون که امروز روز اول انرژیمون زیاده، حداقل گفتم 15 کیلومتر بریم و بعد اونجا یه پناهگاه درست کنیم. خب مستقیم بیام اینو.
یس آفرین. خیلی بده راهش. مسیرها خیلی بدن، مخصوصا نمیدونم تیم دیگه چطوریه ولی مسیرهای ما خیلی بده و اینجوری که معلومه فکر نکنم تا آخر شب بتونیم 15 کیلومتر رو بریم، یعنی تا قبل از غروب خورشید، ولی تمام تلاشمون میکنیم. بچه از اونجایی که اینجا هوا خیلی سرده مخصوصا توی شب، ما حتما قبل از اینکه هوا تاریک بشه باید پناهگاهمون رو ساخته باشیم و اگه تونستیم اگه چوب پیدا کردیم یه آتیش بپا کنیم، چون که واقعا اینجا چوبی من نمیبینم. این تنها چوبی که من تا الان دیدم اینه، هیچ چوب دیگه ای نبود تو راه. ولی باید تمام تلاشمون رو بکنیم که بتونیم امشب رو سپری کنیم توی کیسه خوابای گرم. خیلی کنجکاوم الان ببینم تیمای دیگه حالشون چطوره. من خیلی دوست دارم ببینم لوکیشنشون چطوریه، خوب هست یا نه؟ حیوان دیدن ندیدن. دقیقاً. من اینا رو خیلی دوست دارم. منم همشه. حدود 2 ساعتی میشه که داریم مدام راه میریم، یعنی واقعا اصلا نشستیم. بارون شدید، کجا بشینیم؟ بارون شدید، هیچ جایی هم نیست که بخوایم بیا 2 دقیقه بشینیم استراحت کنیم. اگه بشینیم زمین خیس، بارون شدید هم گل، اصلا نگاه وضع موامونه. واقعا بارون خیلی بد گرفته و حدود 1.5 ساعت دیگه هم باید راه بریم تا حدود 10-11 کیلومترمون پر بشه که بتونیم یه جا رو پیدا بکنیم و امیدوارم مشکل اینه که اگه راه رفتیم جای کم خوب نبود مثل اینجا که نمیتونیم کم کنیم. مثلا الان این جایی که هستیم نمیتونیم کم کنیم. باید ادامه بدیم. نه؟ باید ادامه بدیم تا یه جای وای چه بارونی. باید ادامه بدیم که یه جای کمپی پیدا بکنیم که بتونیم یه سرپناه چیزی درست کنیم برای خودمون. اصلا اینجوری نمیشه آجی. شرایط اونقدر سخت نیست که بخوایم بگیم مثلا وای الان فلانه بلانه. فقط یه بارون داره میاد، همین یه بارون فقط داره میاد. احساس گرسنگی زیاد نداریم ولی تشنگی و اصلا دیگه براتون هیچ اصلا صحبت نمی‌کنم. انقدر آب زیاد داریم که اصلا نگم براتون. آبم اینجا آویزونه قدم به قدم. چشمه و واقعا خونه است، خدا رو شکر. آب شیرین. ولی باید یه حدود 1 ساعتی هم راه بریم. ولی هنوز انرژی داریم. یس یس. این چالش برنده هاش ماییم. بیشک.